از بدید اول یه نگاه کنیم که این موقع دوری مخفی نباشه بعدش. جدیدن شوخی میکنم با بازیگرا، هر کی زنگ میزنه به من نگاه میکنم که این دفتری هستش، کجا پارک قرار میذاریم، خیلی خلاصه حواس جمع میریم یه موقع سوژه اون دوری مخفی نشیم. اینم که نمیشه. نه البته اگه بشه قطعا خام میشیم، ما هوا شوخی این شوخی ها نکنیم انشالله که یه دفعه دل بشه. سلام میگم به شما آقای رجبی، خوش آمدید به رخ تو رخ، در خدمت شما هست. زنده باشین. بنده هم سلام عرض میکنم حضور شما و همه بینندگان نازنین که عمرشان دراز باد. آقای رجبی، رخ تو رخ رو که میشنوفین اولین چیزی که به ذهنتون متبادر میشه چیه؟ شطرنج. رخ دیگه چیزی داره به اسم رخ، رخ تو اون یکی رخ میشه، همدیگر میزنن، میشه یاد شطرنج. شطرنج هم بلدین؟ یک بار 10 نفر بودیم سر یه لوکیشنی تو شهرستان به کار میکردیم، بعد مثلا مسابقه شطرنج هم گذاشتیم، من دهم شدم. خسته نباشید. با کمال افتخار. خسته نباشید. حالا بالاخره تلاشتون رو کردید. فوتبال ما تو کره زمین دهم بشه چقدر لذت میبریم. خوبه دیگه. هر دهمی بالاخره اشکال نداره. حوصله زیاد فکر کنم که ببینم چی میشه، نمیدونم. راه طولانی سخته. آره، خودم میشه مثلا طبیعت رو نگاه میکنه لذت میبره. نه اهل سیگارم، نه اهل هزار فرقه هستم، هیچ چی هم، فقط دوست دارم ساکت باشم نگاه کنم اینور اونور. مثلا جدیدن یک کاری که انجام دادم سر همین فیلم معراجیا که بودیم، یه دونه شیرینی اصلا بود انداختم توی اتوبان قم، کنار اتوبانم فیلم مردی داشتیم، 200 گنجشک ریخته بودن. بعد دیدم چقدر قشنگ میشه با موبایل اینا فیلم برداری کردم و هنوز هم نگاه میکنم. خیلی برام جالبه که اینا مثلا چقدر قشنگ این شیرینی رو تو سرمای اونجا، مثلا نعمتی بود براشون. حالا بشینم حالا شطرنج فکر کنم چه کار کنم، زیاد حوصله ندارم. گنجشک و طبیعت و اینجور چیزا دوست دارید؟ خیلی. از اینایی که مثلا میرید تو کوه یک تن زباله تولید میکنید میاد بیرون؟ امکان نداره. یعنی 900 کیلو. ماشین من کثیف، داخلش پر آشغال توش. بعد یکی سوار ماشین میشه میگه، خب طرف شاکر نزن میشه، میگم بیاش بیرون تمیزه. اینو در میدیم بیجه خالی میکنیم. خیلی از مردم که شاید مثلا واقعا پیاده شدم آشغالشون رو برداشتم. تقریبا هفته پیش بود، کرج داشتم میخوام یک جایی رو میرفتم، یک ماشینی جلو من بود، یک شیشه از این آب معدنی ها نصفه هم بود، یعنی داشت محکم پرت کرد، همون ترافیک بودیم ما، خورد به جدول، بعد چراغ سبز شد. رفتیم جلو، پیچیدم جلوشون با ادب احترام، آخه اونا به هر حال میبینن احترام میذارن، قبلش من احترام میذارم که احترام میذارن. گفتم بابا چرا این انداختی اون؟ واقعا اگر اون به پای یکی میخورد پاش قلم میشد، حالا بخورد به جدول، چون اون شیشه وزن داره، نیم کیلو که هستش به هر حال. بعد اون ور چهار راه گفتم من وای میسم میرم ور میدارم. نه شما چرا؟ گفتم پس من وای میسم، شما برو ور دار، بیار بده به منو برو. آقای رجبی، این رو گفتید من به فکر در واقع رفتم و این الان تو ذهن من سوال اینه که قاتل بروسلی کی بود؟ بروسلی اصلا قاتل داشت؟ کشته شد؟ نمیدونم، گفتم شاید شما چون درسته اون هرسی شاید هم قاتل باشه، نمیدونم. با من همه هنگ نکردن، نه خودش نه قاتلش، نه پیامکی هم نیومد که اینجوری کشته شد. پشت جنازش هم نرفتم. چرا؟ میگه برای تشییع جنازه باید رفت. بروسلی اومد دم تشییع جنازه. اون شما که میدونید اهل هنرید، اون گیر بوده، اون سر صحنه بوده. جدیدن یه خبرنگار زنگ زد گفت این تیم ایتالیایی اومد، شما رفتین استقبال؟ گفتم نه. گفت چه؟ گفتم خب من مادرم از دنیا رفت، اینا اومدن در مسجد وایسن، ما بریم فرودگاه استقبال. بله، هر رفتی آمدی داره، بر درست میفرم. گفتم رفت و آمد، تو عید اهل رفت و آمد هستین؟ اگر سر فیلم نباشم آره، ولی واقعا همیشه میشه تا هشتم هفتم اینا، هفتم هشتم میگه، هشتم هفتم نمیگه. یاد یه جوکی افتادی بلش کن. بگید. نه دیگه. بگید. انبارش اینجاست، درست نی. 80-70% مردم اینجوری میگن. بلش کن. ولی
سر کاریم. امسال هم احتمالاً به همین منوال پیش بره. دوستان فامیل اینا نمیگن که این چه کاریه که هیچ وقت عید نیستی؟ نه به من اجازه دادن. یه بار یه ختم پدر که دوستانمون بود، بعد دم مسجد بهش گفتم که آقا جواد من هفتم اینا رو چهلم رو شاید نتونم بیام. گفت نه تو یکی مجوز داری، تو اشکال نداره، همین امروز هم خیلی زحمت کشیدی مجوز داری تو، خیال راحت باشه. این شکلی دیگه با هزینه‌های زیادی تولید میشه، نمیتونیم بگیم آقا من نمیتونم. یعنی الان تا هشتم سر کار عیدی نمیدید به بچهای فامیل؟ نه، پولای نو میگیریم میذاریم خونه، اهالی خونه خودشون دیگه، چون اغلب فامیلای ما فامیل زن فامیلن، مرد فامیل من کارت میکشم اینا نمیدونن، ولی اغلب زن فامیل زیاد داریم. ما کوچیک بودیم واسیم عیدی بگیریم، دایی میگفت به ترتیب خرگت وایسین کنار دیوار، دایی مثلا به هر حال پولم کم داشت، کارمند عالی رتبه شهرداری بود، ولی به هر حال کارمند بود. بعد هی ما دست دایی رو نگاه میکردیم، بالاخره ببینیم چه اتفاقی میفته، چیزی از دستش در میاد، طرف جیبش میره، دمه در داریم میریم، هی نمیرفتیم، هی کفش رو نمیپوشیدیم که بالاخره دایی همین میدید که حال نزار ما رو بود. خیلی خوب، خیلی بگو بخند خوبی داشت. و به ترتیب خرید وایسین کنار دیوار، من نفری 5 ریال می‌خواست به ما بده، همه چه راضی بودیم، من نفر سوم بودم با اون ترتیبی که ایشون. پیش پیش اومده که در جمع دوستان یا فامیل یا همکارا یه کاری بکنید اصطلاحا سوتی بدید، یه دل سیر بهتون بخندن بقیه؟ نه سوتی اونجوری که یعنی یه چیزی رو نه خواهم بگم گفتم بخندن، نه زیاد نه، نیستم هیچ فامیل رو من نمیبینم. کدوم فامیل اگه دیده به این زیر نویسه برنامه تون زنگ بزنه، کسی من نمیبینه. هر فیلمی تو سینما هست شما هستید، میگن در تلویزیون هم هستید. اصلا برای شما بدونید که فیلم ایرانیه یا خارجی، اگر من بودم بدونید ایرانیه. یک توصیه بفرمایید. توصیه میکنم که سیگار نکشید، انگوش رو دماغتون نکنید، دیوار مرد. یک بار سر فیلم روزگار غریب آقای عیاری نشسته بود، آقای عیاری اهل توصیه و اینا نی، یه تعدادی از این اون سکانس های دکتر محمد غریب تو بیمارستان میگرفتن، تعدادی دانشجوی. شما نقش پدرشون رو بازی میکرد؟ بله پدرش بودم. اینا اومدن خیلی مؤدبانه با آقای عیاری گفتن که آقای عیاری یک توصیه نه یک نصیحتی ما رو کنید. خب دیدی بعد هم بیادن خوش نصیحتن و عشق کنن که منتظر نصیحتن، نصیحتی کنن. بعد ایشون گفت سیگار نکشید، انگشت رو دماغتون نکنید، از دیوار مردم بالا نرید، آشغال زمین، آب دهنتون هم زمین نندازید، این چیزی به ازه. خب من اینکه به نظر گفت نه آقای عیاری جده میگین که نگفت. خب بابا من همینه که الان بزنم چیزایی بعد تو ذهنم اومد اینا رو دارم میگم، شما این کارا رو نکنید درست میشه. حتما میگم آقا خواهش میکنم، ما کوچیکتر از این حرف هستیم که دست پس میدیم و التفات دارید که شما برادری جامعه زندگی میکنید، ممکنه کار شما بزرگترید اینا باستاب دارید، این کار رو انجام بدید، کار رو انجام ندید. این ضرور مسئله شنیدید که میگن نه آب نه آسیابه؟ شما رو خانم زاده من کنیز رو شنیدی؟ این رو توضیح بفرمایید. اصلا همین هم ما روشن میکنم. یه مشخصه میداریم روستامون، یه بار یک کسی داشت با یکی داشت مواجهی داشت و ببخشید شما رو خانم زاده ما رو کنیز، بعد دیدم به چقدر قشنگ، یعنی ما هم گفت دوتا من همسایه ایم تو این کار کردید، بحث آبیاری بود و سهمال آب و اینا. آب و اینا که مثلا شما اینقدر آب مخواهی به درختات بدی، شما رو مادرتون خانوم بوده، خانوم بله خونه بوده زمان قدیم، کنیز هم بود بله. نه که الان نیست کنیز، ولی ما رو مثلا بچه کنیزی. این سوالی که میپرسم یه مقدار با تعمق، چون یه در واقع یک راحت باشه نریزم حاله ای از اونا با دیگه نراحت باشه اونا راحت باشه یک قدریش اصطلاحا چی میگن فلسفیه اینجوری از این سوال هست. ببینید ما پرتغال خونی داریم که بهش پرتغال تو سرخ هم میگیم، بله. باتلاق گاو خونی داریم، چرا بهش باتلاق گاو تو سرخ نمیگیم؟ شاید گاو خونی بوده، گاو خوناشان بوده، گاو زخمی شده، احتمالاً اولین بار یه گاو زخمی افتاده، خون گاو یه قسمت رو گفتیم باتلاق گاو خونی.
یه چیزی بی خودی که مردم مریض نیستن یه گاو وسط بذارن با اون هیکل با اون به هر حال سکته هم ایجاد کنه توی گفتارشون. باطلاق گاو خونی کجا هست واسه باطلاق گاو خونی؟ واقعا نمیدونید کجا ایران رو نمیگردید شما؟ گشتم باطلاقش نمیرم مثلا جلو اینجور جاها نمیرم نه خطرناکه بیفتم شما هم نرید که من باطلاق چرا بخواه عبتر بایستیم. یک انتقاد سازنده بکنید. انتقاد سازنده صبح انتقاد یادم اومده بود. من فکر میکنم مثلا با توجه که رودخانه‌های زیادی ما در تهران داریم بله شاید 6-7 تا از این رودخانه کن که گرفته خدا زیاد کشیم این استدیو شما نزدیکونه برو تا اون آخر لویزان و دره اونور اگر بشه از کمر تهران حتی مایل به پایین‌تر یعنی مثلا خط جمهوری به پایین‌تر ذره ذره سالی 100 متر شهرداری بخره و یک عرض 100 متری رو دره درست کنن بعد ببینید مثلا واقعا چند سال طول میکشه ما میتونیم یک رودخونه و یک استخر بزرگ این برای تهران داشته باشیم بعد یکی از معضلات آلودگی حل میشه و یه بخشی که ماشین همیشه دود میکرده دیگه نیست قو هست و از این پرندهای مهاجر میان و پرندهشو من میارم ما کشورمون بنانش مثلا سال دیگه کشور تموم بشه همسی تا انقلاب مهدی کشورمون کشورمونه درست کنم. چقدر این کشورمون که کشورمونه رو شما دوست دارید؟ اصلا ما نمیتونیم دوست نشونیم ما جایی دی هر جای دیگه ای از کوین کره زمین بریم ایرانی هستیم مال ایرانیم ایرانی میدونن اصلا شاید خیلی از امتیازات رو بدن شاید اصلا بگن شما غریبه این اونا نمیگن ایرانی میگن اجنبی هستید غریبه هستید نمیدونم بومی نیستید یه چیزی این شهروند اینجا نیستید یه چیزی میگن هر چی بگن حق دارن برای که ما ایرانی هستیم چنانچه یه آلمانی هم بیاد ایران میگیم تو آلمانی هستی بالاخره برو به هر حال تهش یه جای در کوچه خودتون بازی کن کشور بین خوبی بله شما زمانی که بچه بودینم بهار میشد یعنی بهار اختراع شده بود اختراع شده چند وقت بود هماهنگ نشده بود ولی اختراع شده بود و بهار دیدنی بود چون روستا زندگی میکردیم بهتر بود بهارش نه اصلا واقعا بهتر بود واقعا بهتر بود خصوصا اینکه من یه ذره بزرگتر شده بودم کندوی عسل داشتم اونجا روستایی بودیم زنبور عسل داشتیم وقتی میگفتن گل گیلاس میفهمیدیم یعنی چقدر شی داره چقدر گرده داره چقدر شهد داره آلبالو بعد میگفتن بعد از این عقاقیه گل میکنه اینا رو ما که زنبورداری بودیم و منتظر بودیم سیو میکردیم این اون گل اون بعد درست بعد از 13 به در تو این روستای همین واریان گلای بنفشه ریزی از بغل برفا میزد بیرون هنوز برفا موقع خیلی برف میمد دیگه این گلا برامون دیده میشد الان اصلا دیده نمیشه من خودم میرم دیده نمیتونم ببینم برای اینکه کاری به این گلا ندارم دیگه چیزای دیگه ای رو نگاه میکنی آره دیگه اون چیزای دیگه واقعا این شکلی شده ولی بچه بودیم و نوجوان بودیم واقعا بهار بهار بود. آیا رجبی هیچ وقت به خودتون خندیدین؟ آقا بیا دیگه مردم 97% خیلی جالبه یه چیزی من خونده بودم 97% طبق آمار آره حرفاشون رو با خودشون میزنن شما فکر کن اینجا میری خونه چقدر حرف میزنی با خودت پشت فرمون نشستی خیلی آمار خنده داری شما اینو فکر کنی میخندی دیگه 97 هیچکی هم نمیدونه همه دارن با خودش یه بار یکی بلندتر حرف میزنه من بعضی تو ماشین یعنی وقتی تو ذهنمه یه اینجوری هم میکنم دخترم میگه بابا داری با خود حرف میزنی میگه خود تو هم داری با خود حرف میزنی حرف نمیزنی گفت چرا منم ولی حالا ما یه خود تندتر حرف زدیم با سه بلندتر حرف زدیم خب بخندین مردم بخند 97% حرفاتون رو با خودتون دارین میزنین کسی تو الان همشه حرفی به من نزدی همین مردم احتمالا همینجور شما رو میبینن لبخند میزنن دیگه چون معمولا شما رو در کاراکترهایی دیدن که بله. این چه حسی میده به شما؟ خوبه همین که ناراحت نمیشن واقعا حس خوبیه دیگه یکی دو بار من دیدم یکی با هم گفتن آقا شما چقدر خنده‌داری وای وای گفتم نه ببین ما خنده‌دار نیستیم ما کارهای خنده‌دار انجام میدیم خودمون که خنده‌دار نیستیم که شاید هم خنده‌دار باشیم یه ذره ولی نه انقدر که تو بخوای بونا اونقدر خنده‌دار نیست آره بونا لطف ما میگه چقدر شما خنده‌داری معلومه یه خانومه گفته اینجوری آره دقیقاً دیگه معلومه بعد گفتم نه خواهرم
ما کاری که انجام میدیم خنده داره ازش. ما خیلی هم آدم خیلی هم جدی هستیم، خیلی هم آدم خنده داره میداره. یه بار رفتم پشت چیزی بود، جشن بود در این فرنگسرای اون شهر ری، گفتم با ما میخواییم 30 ثانیه بخندیم. اصولا خنده وقتی شما میبینید یکی میخنده اونم خندهش میگیره، میگن مصریه، یکی متاثر باشه شما خود خود ناراحت میشین. گفتم من میخندم شما بخندید، همه آماده باشیم، آب دهنتون رو قورت بدیم فلان. شروع کردن به خندیدن. دلم درد گرفت، اینقدر ریاکشن و اکشن عملای قشنگ از خنده های مردم بود، واقعا میخندیدن، اصلا حال میکردن. خب این بهانه ای نمیخواد خنده، حتی باید یکی یه جوک بگو بخندین. نمیشه خندید دیگه، شما خنده یه نفر رو نگاه کن خندت میگه. آیه رجبی یه لطیفه بگید. اون یارو که میخواست بره تونس، نتونست. جدیدن خبر دادن که تونس و دیدی رفت چاکار کرد، خیلی بهم زد. این خنده واقعی من. آیه رجبی از اونایی هستی که معلومه کم خوابیدم خنده میکنم اشک از چشمم در میاد. از اونایی هستی که به لطیفه ها خوب میخندید یا نه تعریف میکنم یا نه شنیدم مثلا؟ نه در هیچ حالتی. یکی جوک تکراری فرستاده، گفتم نه بذار حالا یه بار زحمت کشیده فرستاده، حالا بیا مثلا بالاخره شنیدید به من چی که شنیدید بخندی که پولش در میاد. هیپه لطفه به هر حال هر چقدر هم شنیده باشی باز یاد خنده اولیه میفتی. نظرتون رو میفرمایین؟ نظر من این که خیلی از مواقع ما باید نظرتون ما خودونو به در دیوار میزنیم تا شما بخندیم. این که میگن قشنگ بود نه؟ خیلی فلسفی بود. این که میگن دوره هم خوشیم یعنی چی آقای رجبی؟ دوره هم خوشیم، دوره همی خوش بیشتر خوش میگذره. آدم خودش که به خودش جوک نمیگه بخنده که. دو سه بار من جوک درست کردم خودم، گفتم مثلا یه اسمسی درست کنم، پیامکی بفرستم خودم درست کرده باشم ببینم چی بیشه. دو سه بار این کارو کردم و هیچ کی نخندید، ادامه نداد. نه اصلا از مقوله خنده پلان دومش بود، مطلب داشت، دستبندی های چیزهای مختلف بود که خیلی هم قشنگ بود. نمیشه گفت چی بود ولی خب قشنگ. نه پیداست هم خیلی قشنگ بوده هم خیلی نمیشه گفت. میگن چی درست کرده بودن. ما چرا بیشتر به اون چیزهایی که نمیشه گفت میخندیم؟ واقعا آره خنده دار بود. کلا میخواد دوربینو بی خیال شیم شما جوکر. واقعا بی ادبی نبود. آره رجبی پیش میاد، یعنی براتون تو زندگی پیش میاد راست هم بگین؟ راستش بگن؟ راست بگین. آره آره خب میگم دروغ میگیم رابر کار ما دروغ گفتن. راستشو خیلی موقع آدم بخوام راستشو نمیگین. نه از اون کسایی هستید که بقیه رو سر کار بذارن و اینا یا نه این شیطنتو دارید؟ آره یا نه؟ آره زیاد دارم. بعضی موقع به خودم انتقاد میکنم که شاید به هر حال بعضیا تحمل ندارن، آسانه تحمل. فقط یه موقعی هم جواب منفی داده، یعنی گفتن اخطار دادن، ولی از اینجا که منو میشناسن به هر حال تو کوریدور کار طنز هستیم میپذیرن. نه که حالا سر کار خوب اذیت کنیم، نه حتی که مثلا شما جیب ما رو نزن نمیخواد لطف کنی، یعنی این حد مثلا اینجوری بگیم این شکلی، نه در همین خیلی ملایم که فضا رو لطیف کنیم. خیلی از مخاطبین ما انتظار دارن که ما اون شکلی باشیم. یعنی انتظار ندارن ما مثلا گوشه فرودگاه اینجوری باشیم، میخوام حالا بریم مثلا اصفهان. خیلی بعد یه جایی مثلا دیدم همینجوری مثلا 5 نفری نگاه میکنن، بعد من برمیگردم سلام علیکم حالا شما، سلام علیکم حالا شما. خب ببین اصلا فکر نمیکنم ما سلام علیک میکنیم، این تابو رو میشکنم سلام علیک میکنم و دیگه عکس گرفتن و دیگه میگم باید بری گم شین دیگه بس دیگه خرسن. ای به یکی بخوایم بگین که مردشو ترکیب تو ببره ولی با این الفاظ نه یه جور ملایم تری چی میگین؟ میگم که سر تخته بشورنت. خیلی تغییر دادید اصلا، من الان تحت تاثیر قرار گرفتم. سر تخته بشورنت. بله نه اینا یکی ملایم ترش کنید. قدیم تخته بود الان مثل که نه چی سرامیکه. سر سرامیک بشورنت. بعد مردشو ترکیب ببرن، ترکیب مدرسه و ترکیب تو ببرن
نه دیگه بگو هم سر تخته بشورند بهتره. ته تخفیفتون همین بود. آقای رجبی فوتبال و اینا رو هم پیگیری میکنید؟ آره آره پیگیری فوتبال برام جالبه دیگه. حالا تیم های ملی که بازی میکنن بیشتر دیدن این طرح خب طبیعی هم همه هم میخورد. فرمودید که به مسائل ورزشی هم پیگیری بله، میکنم. بله فوتبال رو نگاه میکنیم. این دقیقاً بس والیبال کشورمون که خیلی خوب بود و خیلی نگاه میکردیم. ایتالیا و با آلمان و اینا بازی میگم نتیجه میگرفتن احتمالاً چون شما خیلی نگاه میکردید. دعای خیر میکردیم براشون. ولی خب ورزش هایی که برای کشورمون غرور آفرین عمل نگاه میکنیم. اگر شاید همون شطرنجه باشه با حتی. استاد بود که قائم مقامی بله. یه جایی اصفهان شیراز برنامه خوشا شیراز دعوت بودیم خیلی آدم فکور رو دیدیم نه با این نمیشه شوخی کردیم. سیستمشون چهار فامیل و آشنا و اینا به شما افتخار میکنن؟ بله میگن افتخار مایی. شما چی میگید؟ شما که سعی میکنید توهم زدایی کنید؟ شما اصلا خواهش میکنم لطف بله. دارین میگه نجد نمیگم تو فامیل خوبی ما به جای اسم تو رو میگم بهشون میگیم فامیل ماست باورشون نمیشه اینا بعضی موقع مثلا صدا رو سر آیفون میذارن خوبی آقای مهران رجبی خب معلومه حالا به من همیشه میگفتن مهران دیگه خصوصا معلومه که صدا اومد رو آیفون خواهش میکنم قربون شما آقای مهران رجبی الان چه کار دارین چه کاری دارین انجام میدین آقای مهران رجبی زیاد میگن آره هر سه کلمه مهران رجبی میگن که معلومه که داره اونجا پوز میده با ما دیگه اون بنده ها چقدر بدبخته با ما داره پوز میده بعد خواهش میکنم متشکرم نگفتی که الان آیه رجبی یک راه نگرفت چی گفتم کلا راحت باش یک راهنمود بفرمایید که ما اینو بگیریم. راهنمود یعنی نصیحت. راهنمود یعنی نصیحت چند کلمه جدید راهکار راهنمود نصیحت روش یه چیز چند جدید نه روش که قدیمی بود که روش نه قدیمی بود یه چیزای چند تا جدید حالا کدومش به راه دست شماست از همونا بفرمایید راهکار بشه از یه راهکار بگید راهکار راجب نه راهکار رو میگن راجب این چیز راهکار بده شما کلا راهکار راجب مثلا صد کرج یه راهکاری داری آلودگی آب یه راهکاری داری بازی بچه‌ها یه راهکاری داری اینجا میخوام پارک بزنن یه راهکار نشون بده حالا شما چند تا راهکار دارید اصولا من راجب هر چیزی بهم بگن یه راهکار نشون بده اولین راهکاری که دادم همون که برای اینکه تهران 100 سال دیگه 50 سال دیگه حالا چند سال دیگه یک راهکار کوتاه مدت‌تر 100 سال یه خود دیره هزینه‌اش زیاده یعنی همون استخر رو دو سال انجام بدن بله هزینه‌اش بیشتر میشه ولی من می‌خوام به فشار رو مردم نیاد گرون در نیاد آره 30 سال 30 سال خوبه سالی 100 متر 20 سال باشه چند در میاد چند در میاد واسمون بله 20 سال باشه چند در میاد واسمون 20 سال باشه بسکی به ندی اون خط جمهوری به پایین اونجاها یه ذره امتداد همین چیتکه رو برن فرودگاه مهرآباد رو جمع کنن برن اون وطن خودش این یه دفعه درست شد یه عالمه سخت شد خدا این ولی این رهنمود رو هم بفرمایید چون رهنمود... خوبه چیز خوبیه رهنمود یعنی که رهنمود میدیم رهنمود بدیم آره دیگه بدین یه دونه از این رهنمودا یه راهنمودی بدم این اتوبان همت انتهاش که به کرج بس میشه ما چون یه کرج میدیم تهران گیریم زیر پل شهید سلطانی کرج یعنی همتون دیدین اینجوری نگاه نکنین این اتوبان تهران کرج که میاد میره طرف مهرشهر و میره طرف قزوین من داشتم همونجا رو نگاه میکردم دستان اکات خارج بشه میره طرف قزوین این 11 استان ربات سرویس بده بله یعنی بخشی از مازندران همه گیلان قزوین خود استان البرز خوشگل خودمون بله. استان شده خودش کلانشهر عوض چند استان جمعیت داره نمیدونم زنجان آذربایجان ها اردبیل اینها حساب کنیم 11 استان اینها کدوم یکیشونه اینها یعنی اومدیم پایین تر استان و بخشی از همدان چون هر سه روز یه استان جدید تولید نه میشه نه. فکرم اینها یه استان جدید زدن این مریا را نگاه مفتاد یعنی بخشی از کردستان همدان کرمانشاه ایلام به. اینا شدن اینها به. بعد تمام 11 استان تعطیلات بعد از زیر پل شهید سلطانی بگذره یعنی سه باند بعد حالا اینا جهنم اون یکی از همونجا به طرف قزوین کامیون ها میتونن بندازن توی اتوبان حالا اون خودش یه قصه یعنی
علاوه بر اینکه 11 استان اینجا باید برن، کامیونا هم میاد تو اتوبان. اینو به مخصوص وزیر راه میگم، ان شاء الله قربون شکل ماش. خیلی واجب تر از مثلا پل صدر و اینا هستش به نظر من. یعنی این دیگه هم دو طبقه بشه، هم زیر زمین تونل بشه، ماشینا برن. خودتون چقدر عمر مردم اینجا از گرمدره به اون طرف گرفتار میشن و هیچ کارش هم نمیشه کرد، ولی میشه کار کرد، میشه اینا رو تونل زد، میشه ماشینای عبوری رو از اون زیر فرستاد رفتون برای یه تونل. میخواد 5 کیلومتر تونل دیگه نکشته ما رو، که سیمان و میلگرد میخواد که پره دیگه من. هم سیمان رو درست بودن میلگرد. من عید رو به شما تبریک میگم. عید این فرق عید و عید چیه؟ عید یه دو پله مثل که با کلاس داره. عید میذارن عید گفتن دیگه، عید بهتر دیگه. عید من چی شد؟ فرق نداره، عید بهتر. عید بهتر. عید من عید رو به شما تبریک میگم. بله. امیدوارم ایام خوشی داشته باشید و بسیار سپاسگزارم که به رخ تو رخ تشریف آوردید. قربون شما. عید همه هموطنان عزیزم مبارک باشه و ایشالله که سال خوبی داشته باشن و تو هم با سلامتی و شادی و شادکامی. برای ما هم طلب، برای من هم طلب حلالیت میطلبم. جمله خراب شد از اول بگم. برای من هم طلب حلالیت میطلبم. عید رو به همه هموطنان عزیزم تبریک میگم. نه خیلی خیلی براق بود. عید رو به همه هموطنان عزیزم تبریک عرض میکنم. قربون شکل ماهشون. سال خوب رو و پرباد رو براشون آرزومندم. برای بنده که خیلی از موقع شاید به نفع اصلا نتونستیم اوقات خود شما رو، اوقات خوش شما رو سپری کنیم، طلب حلالیت میطلبم و حلال کنید ما رو. همین انقدر عرضه داریم. خدا به ما یه وسعت عرضه بده که بتونیم بهتر در خدمت نگار نازنین شما باشیم. خوب گفتن. اصلا دو تا توپق داشت ولی ایراد نداره. دو تا که دیگه اصلا چشگاه چشمگاهه. جدیدن دو تا چشمگاه. خیلی سپاسگزارم همه شما. شما دستمالم رو بردارم. باحال بود نه؟ اگه نه آبه نه آسیابه دیگه چی مونده حالت خرابه، اگه نه آبه نه آسیابه دیگه چی مونده حالت خرابه، من فیام خسته غرغرام با بسه غصه ها خاموش غم ها فراموش. عجب روزگاریه، یه سری منفی هم، یه سری آدم مثبت، یه سری غرور دارن، یه سری ندارن. نمیدونم چرا اینجوریه. بابا یه ذره بخند، هر جوری هستی فقط بخند. کمن آبی قرمز قرمز آبی آبی، خنده و شوخی چند تا ترانه، دو تا شکلات یه عاشقانه، رخ تو رخ میشی تا با ستاره، تهش چی مونده سالهایی که بی جوابه، یه خنده یه خوب یه حرف شیرین. Keep it.